درود بر شما آقای سعید اوحدی عزیز، بنیانگذار و میشه گفت از بنیانگذاران و مسئول رادیو فرهنگ. درود بر شما و همچنین بینندگان و شنوندگان گرامی. امیدوارم تا اکنون روز خوبی رو پشت سر گذرانده باشین و ساعتهای دلپذیرتر و شادتری فراروی داشته باشین. در خدمتتونم آقای بدی. بله، من میخواستم از این فرصت کوتاهی که در اختیارمون هست که احتمالاً همین هفته یک بار خواهد بود و با توجه به فعالیت‌های فرهنگی سیاسی که دارید و گفتگوهایی که انجام میدید، ببینم که در هفته گذشته اگر بخوایم یه خلاصه‌ای به دست بدیم شما چی می‌فرمایید در این رابطه؟ آشان در هفته گذشته بخش بزرگ جنبش دادخواهی ایران نامه اسماعیل بخشی، این کارگر نیشکر هفت‌تپه بود که مطرح کردن مورد شکنجه قرار داد و یک کارزار وسیعی رو افتاده در همه جا، چه زندانیان سیاسی سابق، چه آنهایی که زندانی نبودن ولی شکنجه شدن. به خاطر اینکه شما وقتی به عنوان پناهنده کشور را ترک میکنید حتما دچار شکنجه شده و این بخواد جسمی هم نه بلکه روحی، و این کارزار گسترده بازتاب داشت تا جایی که نمایندگان مجلس، قوه قضاییه، وزارت اطلاعات همه موضع‌گیری کردن، بعضی تکذیب کردن، بعضی گفتن نباید دیدار داشته باشیم. اما در این مورد باز هم یک گفتگوی من داشتم با یک مادر دادخواه برای نخستین بار که فرزندشون روز دوشنبه به همراه دوستش دستگیر میشن در میدان، نزدیک میدان انقلاب بودن اینها، آقای آرشام رضایی که همراه با دوستشون آقای محمد حسینزاده بازداشت میشه. تلاش کردم شماره تلفن مادر ارشام را دریافت کردم، یه گفتگویی داشتیم و ایشون گفت که فرزندشون بیرون بوده، مورد ضرب و شتم قرار میگیره، میارن خونه رو بازرسی میکنن و صدای دادخواهی داشت. گفت فرزندمو بردن، نمیدونم کجاست. میگم بردن اوین، اما ما مراجعه کردیم، همه اظهار بی اطلاعی میکنن، که البته خوشبختانه روز گذشته آگاه شدیم که تونستن تماس بگیرن، اما فرزندشون در این. نخستین گفتگوی این هفته ای من بود با یه مادر دادخواه که فرزندشون مورد ضرب و شتم قرار گرفته و در خیابون و سپاه هم دستگیر کرده بودن، همراه با 10 مأمور که از این 10 مأمور 1 مأمور زن بود و 9 مأمور مرد که به خانه ایشون یورش برده بودن و بازرسی کرده بودن و همینطور خانه محمد حسینزاده. بخش گسترده ای الان از جنبش کارگری، جنبش دادخواه ایران، کارزار گسترده، من هم شکنجه شدم، تو هم شکنجه شدی، ما شکنجه شدیم، همه شکنجه شدیم در 40 سال حاکمیت سیاه و تباه جمهوری اسلامی. و این را در گفتگو با خانم شعله پاکروان پیش بردیم که ایشون به عنوان یک مادر دادخواه و داغدار 40 سال حکومت تباه اسلامی را به چالش میکشه و میگوید 80 میلیون ایرانی شکنجه شدن در این 40 سال، هرچند که در اوایل پیروزی حکومت جمعیت ایران 80 میلیون نبود، اما این چیزی کم نمیکنه از کشتار، از اعدام. خانم شعله پاکروان به نکته بسیار مهمی اشاره داشتن که حکومت از مأمور شهرداری شکنجهگر ساخته، یعنی میریزن مادر را سیلی میزنن، فرزند کوچکی که سبزی آورده اونجا بفرشه. ماموران شهرداری هم تحت پوشش حکومت استبدادی جمهوری اسلامی به شکنجهگر مردم تبدیل شدن. دیگه شما خودتون برین تا سپاه، بسیج و نیروهای سرکوبگر امنیتی دیگه که با 1000 عنوان، پلیس فتح، نیروی انتظامی، وزارت اطلاعات، سپاه اطلاعات و 1000 نهادهای دیگر که در سرکوب مردم نقش دارم. اما آقای بدی، گفتگوی سوم من امروز باز هم با یک مادر دادخواه دیگری بود که خانواده زندگی را ترک کردن، از ایران همراه با فرزندش به خارج از کشور اومدن برای اینکه جونشون در خطر بوده، برای دادخواهی اومدن و افشا میکنه نقض حقوق بشر در ایران، از جمله اینکه در خارج از کشور هم حقوق بشر ایرانیان هم نقض میشه توسط نهادهایی که به غلط و به اشتباه نام خود را دفاع از حقوق بشر گذاشتن. و ایشون پیام شفافی داشت و خواهان این بود که رسانه ها وظیفه شون این هست که خبررسانی کنن نقض حقوق بشر در ایران
و از ما پرسش میکنن در صربستان که اومده برای پناهندگی، شما که جنگ ندارید، شما که ثروتمندترین، یکی از ثروتمندترین کشورهای دنیایی، برای چی برای پناهندگی اومدید؟ متوجه نیستن شکنجه، آزار، نداشتن آزادی‌های سیاسی و اجتماعی. وقتی که شما در خیابون راه میری، امنیت نداری، مورد بازجویی قرار میگیری، به ویژه دختران و بانوان، میگه اینا متوجه نیستن. خب وظیفه یک رسانه بین‌المللی است که آگاه کنه جامعه را. چرا ایرانیان ترک میکنن؟ به خاطر اینکه یک حکومت تباه جنایتکاری به نام جمهوری اسلامی حکومت داره میکنه. و این پرسش اساسی روشون به خوبی پاسخ دادن خانم مریم شیشه‌گر از فعالین سیاسی و جنبش دادخواهی در ایران که الان حدود 7 تا 8 ماهه که کشور را ترک کردن و ادامه میدن مبارزاتشون، و صدای بی صدایان مردم ایران هست. این مجموعه گفتگوهای من در این هفته بود و همچنین در بخش سیاسی. آقای بدی، شوربختانه روز دوشنبه 17 دی ماه، همین چند روز پیش، یکی از بزرگترین ترانه سرایان ایران را که در آمریکا هم میزیست از دست دادیم، آقای بیژن سمندر، در سن حدوداً 78 سالگی. آقای بیژن سمندر بیش از 500 ترانه سروده برای خواننده‌های گوناگون که من تلاش کردم با یکی از خواننده‌هایی که از سروده‌های ایشون استفاده کردن در آلبوم‌های مختلف در گفتگو باشن و یاد این انسان بزرگ و شریف را گرامی بداریم. و همین خاطر این بخش فرهنگی هم به یاد بیژن سمندر این هفته با خانم ستاره، خواننده خوش صدا و خوش چهره ساکن سوئد، این گفتگو را انجام دادیم. این فشرده ای از این فعالیت ها. بله، سپاسگزارم از شما آقای اوحدی گرامی و فعالیت هایی که میکنی در زمینه های فرهنگی، سیاسی، اجتماعی که در حال حاضر با شرایطی که بر کشور ما این استبداد خونریز برپا کرده، در حقیقت هیچ فعالیت فرهنگی و اجتماعی، سیاسی، مدنی خارج از چهارچوب گذار از این حاکمیت بسیار تبهکار به دموکراسی نیست. یعنی ما راه سومی وجود نداره واقعا با تغییرات ساختاری. از اینکه در این عرصه آقای اوحدی، رادیو فرهنگ و همکاران شما این اقدامات به جا به موقع گفتگوها رو انجام میدن، به ویژه در زمینه های فرهنگی، به ویژه در زمینه های هنری، من از شما سپاسگزارم. به شخصه هفته آینده با هم باز گفتگو خواهیم کرد و از طریق شما در جریان تازه های فرهنگی و اجتماعی و سیاسی قرار خواهیم گرفت مسلما. اگر صحبتی دارید بفرمایید، و در غیر این صورت همه بینندگان و شنوندگان رو درخواست در واقع سلامتی و تندرستی و پیروزی دارم. بفرمایید آقای اوحدی، 2 دقیقه شما فرصت. خواهش می‌کنم آقای بدی، هم 30 ثانیه هم برای من کافیه. دوستان را به مهر و شادی می‌سپارم، از تلاش شما هم سپاسگزارم و تا شنودی دیگر بدرود می‌گویم. بدرود با شما و بدرود با بینندگان و شنوندگان و عزیزان و دلاوران آزادی خواهانی که ما را میبینند و میشنوند. سپاسگزارم.